آقا سلام، شهرم به چنل فیکس محمد دو خیلی خوش اومدین. امروز میخوام نشون بدم چجوری این شیر دستشویی رو با هم عوض کنیم. خب این شیر رو ما خریدیم. اول باید بریم اون شیر قدیمی رو باز کنیم و این شیر جدید نصب کنیم. این شیری که هستش که ما میخوایم عوض کنیم، اول باید بریم زیر سینک تمام کانکشن هایی که هستش رو باز کنیم تا بتونیم شیر رو در بیاریم. همونطور میبینید این کانکشن ها یکی برای آب سرد، یکی برای آب گرمه. باید تمام اینا رو باز کنیم، شیر رو دستگیرها رو بالا در بیاریم تا بتونیم شیر جدید بزنیم. خب این پیچ ها رو میبینید، دو تا پیچ داره هر کدوم از اینا. دو تا پیچ ها رو اول در میاریم. برای همین بعد اول مطمئن باشیم که شیر آبمون رو بستیم. یه وقت باز میکنیم آب نپاشه همه جا. شیر آب سرد رو بستم، شیر آب گرمم میبندم. یه نکته بهتون بگم، بعضی موقع فکر میکنه این شیرها بسته است ولی ممکن شیر خراب باشه، هنوز چکه بکنه. حتما بعد اینکه شیرها رو بستین برین بالا و شیرها رو امتحان کنید آبی نیادش. یه ویدیو دارم که در واقع پدرم این سینک رو عوض کرده، گذاشتم، برین حتما اون رو ببینید. اونم همین اتفاق براش افتاده. خب میبینی همین آردی این خیلی شله. خب میخوام میریم زیر سینک دوباره تمام اون پیچ هایی که نشون داده بودم و بعد شروع کنیم باز کردن. اون میبینی همین الان هم یه خود شل هستش. ما کاری که باید بکنیم، اول این دوتا حوضا رو دوتا انگاشتون رو میندازین دورش و به سمت پایین فشار میدین. یه تولز مخصوص داره که باید بخرین، اگه نداشته باشین میتونین دوتا انگاشتون رو بندازین اگه دیدین باز شد. یا اینکه مثلا دوتا یه آچار چیزی بذارین که دو طرفش صفر باشه بتونین هول بدین پایین. خب من اینا رو همه رو باز کردم. الان میریم سراغ پیچاش و قسمت شیلنگش رو باز میکنیم. خب یه آچار فرانسه برمی‌داریم، خیلی ساده. شیلنگ آب گرم، آب سرد، هر دو طرف رو باز میکنم. یه نکته که بگم، این آبی هستش که توی لوله هستش دیگه کاری نمیتونیم بکنیم. حتما یه ذره خیس میشید. یه خورده دستمال چیزی همراهتون باشه یا یه سطلی باشه که اگه آب تو شیلنگ باشه بتونید خشکش کنید دیگه. این کارام هست. خب الان رسیدیم بالاخره این پیچایی که صحبتشو میکردم. الان پیچا رو باز میکنیم. من از دریل استفاده میکنم، سریعتره. میتونیم از پیش گوشتی هم استفاده کنیم، هر جور راحت تری. فقط مواظب باشین یه عینک حتما سیفتی بزنید، چون که ممکنه بیفته رو چشتون وقتی دارین کار انجام میدین، یا بالاخره این منیو رو رعایت کنید. این الان افتاد ولی اگه سرتون اونجا باشه، چشتون اونجا باشه، میفته رو صورتتون. خیلی مواظب باشین. خب ما یه هندل سمت چپش رو باز کردیم، میریم از بالا درش میاریم، بعد میریم سراغ دومی و همین صورت همه رو باز میکنیم. خب اینم از خود شیر. تمام این وسایل همش اینجاست. حالا میریم زیر سینک. اینجا که زیر سینک هستیم باید درینش رو
باز کنیم تا اون درین وسط خود سرویس بهداشتی، اون سینکی که هست یه درین هستش که میتونین وقتی فشار میدین استاپ میشه، آبو میتونین تو اون سینک جذب کنین. اونو باید در بیاریم و اول این قسمت سفیدی که میبینیم برای درینر وا میکنیم، این همونه. اینجا باز کردم، بعد یه دونه مهره هم این بالا هستش، مهره رو شل میکنیم، اون راحت از بالا در میاد. یعنی این مهره رو بعد الان من شل کردم و مهره در واقع به این واسه نمیتونین اینو راحت از بالا در میاد. اون قسمت سریش از بالا در میاد و این قسمت انتهاش از پایین. بعد اینو میچرخونیم، بعدش این جای ترید داره، جای دنده داره، میتونین راحت به چرخونین در بیاد. یه خود باش بازی کنین در میاد. خب میریم سراغ شیر جدیدمون. شیر رنگش قهوه‌ایه. اول شیر رو میذاریم دیگه، وسایل رو یکی یکی میذاریم. برای نصب کردن اینا بعضی موقع و خیلی مواظب باشین آب سرد و آب گرم هست نکنه، اتفاق میفته. اینی که قرمزه آب گرمه و سمت چپ قرار میگیره. خب این مهرهاشه که بعد از زیر ببندیم به این صورت. همونطور میبینید طرز مهره رو نشون میده که مهره رو چجور بزنیم. اول واشره رو میزنیم، بعد مهره رو قرار دادیم. خب این الان دستگیره قسمت آب گرممون چشه. میبینید فلش رو، بعد فلش به این سمت باشه، به سمت داخل. و این حوضی که میبینید یکی سمت راست یکی سمت چپ. این دقت کنین فلش باید به این سمت باشه، چون دستگیره میخوایم صاف در بیاد. برای قسمت آب سردم همین کار میکنه. الان دوتا مغزیاشو من وصل کردم. این واشراشه که واشرها رو میذارم، بعد میخوام خود دستگیره رو بزنم. این واشر یه قسمتش یه خود بزرگتر از اون یکیه. این دقت کنید به جهتی که من واشر رو میذارم و خوب دقت بکنید اینجا. خب این دستگیره رو میذاریم، بعد دستگیره به سمت چپ باشه، میبینید وقتی میذارید. و بعد وقتی میچرخونش 90 درجه باید باشه، نباید بیشتر باشه. یعنی میخواد یه حالت قشنگ باشه، فقط 90 درجه. ببین الان این خوبه، این الان 90 درجه است. خب من اینو میپیچونم تا این صفر بشه به قسمت سینک. الان یکی هم میذاریم، ولی یکی میبینید 90 درجه نیست، عقب‌تر میره. خب پس باید درستش بکنیم. حالا کاری که باید بکنیم در واقع از زیر، الان بهتون نشون میدم، از زیر اینو باید بچرخونیم، پایش 90 درجه. اون فلشایی که بهتون گفتم بعد یه جهت بشه. برای همین من الان با یه دستم از زیر میگیرم اینو که خود چرخوندم با یکی دستم، بعد دوباره اینو گذاشتم. این هنوز اینجوری نیستش. خب یه خود با بالا هولش دادم، الان این 90 درجه است. خب حالا که 90 درجه است، این از بالا من اینو میبندم، از پایینم اون مهره‌ای که بهتون هست گذاشتیم، اون مهره رو هم صفر میکنم و مطمئن با یه دستم شیر بالا رو میگیرم، با یه دستم از پایین مهره رو میگیرم. میتونید کمک بگیرید یه نفر دیگه انجام بده، ولی معمولا میشه دو دست انجام داد که این دوتا مهره الان صفر شده. خب شیرامون بس شده. همین آب سرد آب گرم هم اشتباه نکنید، اینا سمت راست آب سرد. میبینید الان من مهره رو اونجا نشون دارم میدم، اونو صفر کردم. خب این شیرها الان دوتایشون 90 درجه است، مطمئنیم که دیگه تکون نمیخوره، بیشتر 90 درجه تکون نمیخوره. میریم سراغ قسمت شیر اصلی. شیر اصلی هم دوباره واشر رو دقت کنیم، واشری که من میذارم، واشر یه قسمتش تخت، یه قسمتش برآمده. اون قسمت تخت بعد بشینه رو کف. و شیر رو الان میذارم. یه راه بهتون یاد میدم، وقتی شیر رو میذاریم این واشر رو که گذاشتم این مهره رو هم بستم.
خب این شیر تکون نمیخوره، سر جاش وایستاده. خب ولی این شیرم باید ببینیم که کجه یا راست. حالا اونو بهتون نشون میدم. این کانکشن ها رو باید ببندیم، چون بخوایم به شیر مول زیر سینک وصل کنیم باید حتما این ادپترها رو وصل بکنیم. خب من این ادپترها رو وصل کردم. میتونید تفلون استفاده بکنیم برای اونو یا نکنید. اینم یه سراییه، میبینید یکیش آبی یکیش قرمز. سمت آبیش باید سمت آبی دستگیره باشه، قرمزش هم سمت قرمز اون یکی دستگیره باشه. اینا فقط بعد وقتی هلش بدین یه کلیک میکنه، یعنی جا میفته. اینا خیلی ساده است دیگه، مهره چیزی درش نمیخواد، فقط بعد هلش بدین تا صدای کلیک رو بشنوید. خب الان من شیلنگ آب سرد رو وصل کردم به آبی، میبین آبی به آبی و قرمزم الان وصل میکنم به قرمز. اینم فقط بعد گفتم هولش بدین تا صدای کلیک رو بشنوید. خب الان میخوایم این کانکشن رو ببندیم. فقط همونطور گفتم دیگه آب سرد و گرم رو قاطی نکنیم. الان اینو میبندیم اینجا. این نکته که میخوام بگم، حالا نمیدونم این از زیر سینک وقتی نگاه میکنید خود شیر رو میشه دید. حالا من تو ویدیو منو نشون نمیدم درست، تا من اینا رو میبندم بهتون بگم. از زیر سینک تو همین سوراخ از پایین نگاه کنید، شیر مستقیم باشه، شیر رو ببینید حتما. الان اینجا این کفی شیر رو گذاشتم، یه واشر داره، واشرش رو میذاریم. میبینید فقط فشار میدین باز بسته میشه. از زیرم این واشر رو میذاریم، این یکی واشرم و از زیر ببندیم. جهت واشر دقت کنید، ببینید من چه جهتی واشر دارم قرار میدم. جهت تختش به صورت یه خود قسمت بالاش کوچکتر از قسمت پایین، قسمت بالا کوچکتر باید به سمت بالا باشه. خب ما این پایین همه لولا رو بستیم، آماده است و الان میریم شیر رو واز میکنیم ببینیم از جای چکه میده یا نمیده. خب این شیر رو الان واز کردم، شیر آب سرده. میرم اول پایین ببینم که وقتی شیر رو واز میکنم از جای اگه سری چکه‌ای کرد سری شیر رو ببندم. خدا رو شکر چکه‌ای نداشتش. الان دو طرف هم آب گرم هم آب سرد رو وا کردم، هیچ چکه‌ای نداره. از همه جا درین چک کنید، از قسمت شیلنگا چک کنید، چون نمیخواید برید بعدا ببینید زیر سینکتون پر آبه. این هم از شیری که ما نصب کردیم. الان هم امتحان میکنم واسهتون. این قسمت وقت فشار میدیم میبینید آب جمع میشه. میخواین آب بره دوباره فشارش بدین آب میره. مرسی که ویدیو رو نگاه کردین. تا ویدیو بعدی